اگر طالبان اراده مردم را بپذیرند، انتخابات را بپذیرند، بحث به یک ترتیب قصه خلاص است. مشروعیت اگر از طریق مردم بیاید، صحبت شد بانوی مبارز ما، بانو انارکلی، که اگر انتخاب مردم باشن خب افتخار ماستن، اگر مردم همین طالب هم انتخاب بکنن ما تسلیم اراده مردم. اما قصه همیست که مردم انتخابش واضح است و مشخص است. پس ما و شما هر گونه دیدگاه هایی که داریم به جای مردم تصمیم بگیریم. در اینجا روی دیدگاه کلان و وسیع به توافق برسیم، اتحاد انسجام خود در این روند تقویه بکنیم، همه مردم افغانستان اکثریت مخالفین جمع بکنیم، بریم به طرفی که مردم حق انتخاب باشه. و من شک ندارم مردم ما همیشه درست انتخاب کردن، بار دیگه درست انتخاب میکنن.